آنچه امروز عزم این جانب را برای حضور در عرصه انتخابات جذب کرد، خواست اقشار مختلف مردم شریف از سراسر کشور است که بر روش‌های مختلف و از جمله به طور حضوری ضمن اظهار لطف و محبت مصرانه از خادم خود خواستند که به این عرصه ورود نماید. آقا یکی جدید اومد مثلا در شرایط حساس جمهوری اسلامی که یک نقطه جدید و تحولی جدید در تاریخ جمهوری اسلامی است. همون ابرقدرتی که رسما به دنبال فشار حداکثری بر مردم ایران بود، خودش اعتراف کرد از مردم ایران شکست فاحش خورده.莱西总统的遗体已经从伊朗的库姆省库姆市被转移到德黑兰。另外呢，在当地时间22号早晨，伊朗将会为20号早，救援队发现该架直升机残骸，并宣布莱西以及所有机上人员死亡。در قلبمونن همیشه و ما به یادشون هستیم.
جوار دول جوار إيران والتحرير. طبعا حصل رئيسي وحكومة السيد الرئيسي خلال 3 سنوات. المناطق المحرومة مواجهة كورونا. وسائل الإعلام الصديقة المحبة نمو اقتصادي من واحد كان على العائلات المحتاجة. وتأنس به النفوس رقابه. خوف إسرائيل منكم. مطرح کنند یا این 5 دقیقه رو با پرسش و پاسخ با عالی رسانه یه لحظه صبر کنید.